اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل محمد وآل السلام محمد علیکم وعجل ورحمۃ فرجہم. اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام وعلیکم ورحمۃ اللہ شما وبرکاتہ. دوستان و عزیزان سلام. وعلیکم السلام. الحمدللہ. کل آقا ما خوب هستی شما خوب هستی؟ خوب متشکرم. شب همگی شما دوستان بخیر. شب شما شب شما بخیر. خیر آقا. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی و پربرکتی داشته باشید. شما هم همچنین شما هم همچنین آقا. سلامت باشید. زنده باشید. زنده باشید. تو امیدوار هستم دوستان انشاءاللہ یہ زندگی خوبی و آرامی و پربرکتی و وقت خوبی و بدن سالمی انشاءاللہ داشته باشید. شما هم همچنین آقا. سلامت باشید. شما هم همچنین آقا. زنده باشید. نشاط فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستی؟ زنده باشید. منم خوب هستم متشکرم. شب شما بخیر. شما بکن انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی و پربرکتی داشته باشید. سلامت باشید. شما بفرمایید شما چیزی بیان میکنید؟ بله؟ چرا اینطوری صحبت میکنی؟ صدای شما مثل این که خیلی خسته هستید. ایمان زهرا سلام، شما خوب هستید؟ ایمان سلام زهرا آقا، ولی من خوب هستم. شما خوب هستی؟ منم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ ولی انا خوب هستن. آقا شما خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ آقا من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما بفرمایید شام چه خوردی شما؟ آقا من شام نخوردم. الان بعد از کلاس شام میخورم. بعد از کلاس شام میخوری؟ خب بله شما آقا. بفرمایید شما امروز چیزی بیان میکنی؟ آقا میخوام فردا چون حالم خوب نیست. حال شما خوب نیست، خدا انشاءالله شما را سالم نگه دارد. خب دوستان بفرمایید کسی هست که امروز چیزی بیان کند؟ کسی نیست از شما دوستان؟ کسی از شما نیست که چیزی امروز بیان کند؟ بله آقا سلام. و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ خوبم ممنون. شما خوب هستید؟ من خوب هستم. شما چیزی بیان میکنی؟ بله آقا میخواهم یک روز درباره یک روز بیان کنم. بفرمایید ولی یکم بلند حرف بزنید. سلام آقا، سلام سارم. اسمم پسر فاطمه است. من علیکم هستم و در شهر مبارکپور همراه خانواده‌ام زندگی میکنم. من الان سر کلاس هستم و میخوام که درباره یک روز بیان کنم. یک روز ما با خانواده‌ام به باغ رفتیم. آن روز هوا ابری بود. در باغ گلهارا دیدیم، پرندوها آواز می‌خوانند. من و خواهرم بازی کردیم و بستنی خوردیم. بابا عکس می‌رفت و ما خندیدیم و بعد از آن ما با کبوتر بازی کردیم. مادرم برای ما میوه آورد، همه با هم خوشحال بودیم. من این روز را خیلی دوست دارم و هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. من آن روز را خیلی دوست دارم و هیچ وقت فراموش نمی کنم، چون این روز برای من خیلی با خاطر انگیز بود. تمام شد؟ بله آقا تمام شد. خب دوستان ما درباره چه درس می‌خواندیم؟ شبیه زینب سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ الحمدلله آنا هم خوبن. خانواده شما چی خبر؟ آنا خوب هستن. شما بفرمایید شما الان چه کار می‌کنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت می‌کنم. شما بفرمایید شما پس از خوردن شام چه کار می‌کنی؟
من پس از خوردن شام استراحت میکنم. شما چطور؟ آها، خیلی خوب. شما بفرمایید حال شما خوب است؟ بله الحمدلله خوبم. حال شما خوبی؟ حال بله؟ شما؟ نه شما خوبی آقا؟ خوبم. حال شما خوب است؟ حال شما خوب بله است؟ آقا شما بله. خوبی؟ خب بله من هم خوب هستم ممنون. شما میخواهی چیزی بیان کنید؟ بله آقا من میخوام درباره رسول اسلام بیان کنم. میخواهی پیامبر اکرم صحبت کنید درباره پیامبر اکرم؟ بله آقا. بفرمایید درباره. سلام آقا و دوستان. اسم من شبیه زینب رضوی است. من اهل هند هستم و در پٹنه زندگی میکنم. اسم پدرم امانت حسین رضوی است و مادرم نسرین فاطمی است. امشب انشاءالله من درباره حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بیان میکنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بله آقا. نہ میں بورڈ کا کلر بول رہا ہوں، بلیک، بالکل بلیک ٹھیک ہے. بله آقا. حضرت محمد مصطفی آخرین و برترین پیامبر خداوند است. او برای هدایت مردم و نجات انسانها از تاریکی و ظلمت فرستاده شد. پیامبر اسلام در مکه به دنیا آمد. پدرش عبدالله و مادرش آمنه بود. از کودکی راستگو، مهربان و با اخلاق بود. به همین سبب مردم او را محمد امین می نامیدند. وقتی 40 سال شد در غار حرا فرشته وحی جبرائیل بر او نازل شد و فرمان خدا را آورد. پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم مردم را به توحید، عدالت، نیکی و محبت دعوت کرد. او همیشه با مردم با چهره خندان و سخن نرم رفتار میکرد. پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم نه تنها پیام آور دین بود بلکه آموزگار اخلاق، انسانیت و برادری نیز بود. او فرمود: من برای کامل کردن اخلاق نیک فرستاده شدم. به همین دلیل هر کس با او ملاقات میکرد دلش سرشار از محبت میشد. یکی از بزرگترین خدمت‌های پیامبر اسلام بالا بردن مقام زن بود. در زمان جاهلیت زنان بی ارزش و مظلوم بودند، اما پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم با گفتار و کردار خود مقام زن را بلند کرد. او فرمود: بهشت زیر پای مادران است و همچنین سفارش کرد که با زنان با احترام و مهربانی رفتار کنید. به برکت اسلام زن جایگاه واقعی او ارزشمند خود را پیدا کرد. پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم برای یتیمان، فقیران و ناتوانان همیشه پناه و امید بود. او هیچگاه از کسی بدی نمیخواست و حتی دشمنان خود را میبخشید. قرآن درباره او میفرماید: ما تو را جز رحمتی برای جهانیان نفرستادیم. من از خدا را خیلی شکر کردم کہ او مرا امتی پیامبر، اب اس کو کیسے بولیں گے؟ بھلے آگا بھلے ما شکر گزار خدای کریم هستیم که ما را در امت پیامبر بزرگ حضرت محمد مصطفی قرار داد. خداوند به ما توفیق بده که همیشه در راه سیرت پیامبر اسلام قدم برداریم و از آموزه های نورانی او پیروی کنیم. متشکرم. آقا ممنون آقا. بله آقا. بله. آقا بلیک بورڈ اچھا لگ رہا تھا، بلیک والا اچھا لگ رہا تھا بورڈ، اسکرین. سلام آقا، من خوبم، شما خوبی؟ آنها خوبند آقا. خانواده شما چه خبر؟ آقا من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ آیا درس مینویسی؟ بفرمایید شما این درس مداری انتظامی متوجه شدی؟ بله آقا متوجه.
متوجه هستم. اگر میخواهی به من سوال بپرسی. بفرمایید. شما دوست داری فردا بازار بروی؟ بله آقا، قصد دارم که فردا به بازار بروم. شما دوست داری که فردا برای خریدن پوشاک به بازار بروی؟ نه شاید من نروم. شاید نروم. چون احتمال دارد هفته آینده بروم. هفته آینده بروم. شما فردا بریانی میخوری؟ انشاءالله امشب میخورم، فردا هم میخورم بخورم. امید است، یعنی من ممکن است احتمال دارد یا میخواهم فردا الان بریانی میخورم، فردا هم میخواهم بریانی بخورم، فردا هم میخواهم فردا هم بریانی میخواهم بریانی بخورم. بخورم. بله بخورم. متوجه شدی؟ آیا شما دوست داری فردا برای خوردن بریانی به رستوران بروی؟ نه من نمیخواهم بروم، چون من رژیم غذایی هستم. من الان رژیم غذایی هستم. رژیم غذایی یعنی دایت دایت. من الان رژیم غذایی هستم و نمیتوانم به رستوران بروم. خب دوستان، شما دوستان مزار التزامی همه متوجه شدید یا نه؟ بله بله آقا. آقا. بھلے آگا همه شما بله آقا. دوستان مزار آقا بھلے آگا ببخشید بلیک اسکرین صحیح لگ رہی تھی. آقا، وہ بلیک والا بہت صحیح لگ رہا تھا. خیلی خوب، لیکن بلیک والے پہ ایسا نہیں لگ رہا جیسے آف ہے. بلیک نہیں آقا، وہ اچھا لگ رہا تھا آقا. اس پہ ہاں آقا، دیکھیں. یہی صحیح بھلے ہے. آگا بھلے ایک دم کلیئر دکھ بھی رہا ہے. کلیئر دکھ رہا ہے. لیکن بلیک سے لکھا ہوا زبردست ہے آقا. آپ آپ سب ریڈ بلیک سے سے نہ لکھیں، لکھیے. وائٹ سے، ریڈ سے، گرین سے، بلو سے لکھیں، یلو سے لکھیں. خیلی خوب. شما بفرمایید. شما می‌خواهید نه یه ببینید. آقا دکھ رہا ہے، سب دکھ رہا ہے. شما با چه چیزی می‌خواهید فردا بازار بروید؟ من با موتور میخواهم فردا به بازار بروم. شما با چه چیزی فردا به بازار بروی؟ من می‌خواهم پیاده بروم. من می‌خواهم پیاده بازار بروم. خب شما می‌توانید تنها بازار بروید؟ آقا صدای شما نمیرسد، دوباره بگویید. شما می‌توانید تنها بازار بروید؟ بله آقا، من میتوانم تنها به بازار میروم، ولی نمیروم آقا. شما میتوانید تنها برای خریدن پوشاک تنها به بازار بروید؟ تنها برای آیا خریدن لباس به بازار بروم. آیا شما از کسی نمیترسی؟ نه من از کسی نمیترسم، از خودم میترسم. خب بفرمایید اسمت فاطمه خانم، سلام. شما خوب هستید؟ سلام آقا، من خوبم، شما خوبید؟ منم خوب هستم، متشکرم. حال شما چطور است؟ حال شما خوبم آقا، حال شما حال چطور؟ شما چطور است؟ حال من خوبم آقا. حال من خوب است. حال کے بارے میں بتا حال رہی ہیں من آپ؟ اپنے بله بارے میں آقا، بتائیں گے تو کہ من خوبم. من من کے خوب بارے میں هستم بتائیں گے تو آقا. من خوب هستم، لیکن حال کے بارے میں حال من خوب است. حال خوب است. شما خوبید؟ منم خوب هستم، متشکرم. خب ارشی زهرا اختر اومدن امروز تشریف آوردن. سلام ارشی زهرا. سلام آقا، بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستن. خانواده شما چه خبر آقا؟ منم خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم آقا. بابا کار خوبی میکنی. هوا چطور است؟ هوا خیلی سرد است آقا. سرد است؟ اینجا هوا خیلی گرم است.
پنکه هم روشن است. بله پنکه اینجا هم سرد است. سرد است. بله. امیدوار هستم شما انشاءالله وقت خوبی و زندگی پربرکتی داشته باشید. دوستان امیدوار هستم همه شما دوستان مضارع التزامی متوجه شده باشید. متوجه شدید نه همه شما دوستان؟ بله آقا. بله آقا متوجه شدیم. بله آقا بله. متوجه شدید دوستان؟ بله آقا. تو امتحان میں بھی دے دیا تھا یہ. بله آقا. بله آقا. امتحان میں بھی دے دیا تھا. بله آقا. دقت بفرمایید دوستان. الان درس این پاک کنم دوستان اینجا دقت کنید بفرمایید. چه کسی میخواهد بیان کند بفرمایید. نور معصومه سلام شما خوب هستی؟ بله. الو صدای من میرسد؟ بله آقا میرسد. بله این پس چرا نور معصومه حرف نمیزند؟ نور معصومه نور معصومه نیستن. نور معصومه چرا حرف نمیزنند؟ خوب ثنا فاطمه خانم سندرانی سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا ممنون. بله من خوب هستم. شما خوبی؟ منم خوب هستم تشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ منم الان سر کلاس هستم. شما مدار انتظامی متوجه شدید یا نه؟ نه آقا ببخشید. متوجه نشدید؟ نه آقا من الان غذا میخورم. غذا میخوری؟ بله آقا ببخشید آقا. آها. الان بچه ها میخوابند چون من غذا میخورم. غذا میخوری؟ بله بله آقا. عرشی زهرا سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا خوبم متشکرم. خوب. خانواده شما خوب هستن؟ بله همه خوبند. شما خوبید آقا؟ خوبم ممنون. حال شما چطور است؟ خوبم متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ من خوب هستم. شما الان بفرمایید. شما این بفرمایید مضارع التزامی از مصدر پوشیدن مضارع التزامی بفرمایید. پوشیدن مضارع التزامی بفرمایید. از مصدر پوشیدن مضارع التزامی چی میشه؟ بپوشم آقا. بپوشم. بله بپوشم بپوشی. بپوشید. بپوشم بپوشی. بپوشم بپوشی. بپوشم بپوشی. بپوشد. بپوشد. بله بپوشم بپوشی. بله شاید فردا بفرمایید شلوار آبی بپوشم. شاید فردا لباس آبی بپوشم یا امید است یا اون. بله میخواهم فردا لباس سفید بپوشم. میخواهم فردا لباس سفید بپوشم. متوجه شدید یا نه؟ بله آقا. بله آقا. کسی فاطمه ریختن. بله آقا. مضارع التزامی از مصدر ریختن چه میشه؟ بریزم. بریزم. بریزم بریزی بریزد. بریزیم. خب بفرمایید. بریزیم بریزی. شما در سطل زباله میریزی؟ بله من زباله. فردا شما در زباله میریزی؟ بله شاید من فردا زباله در سطل زباله بریزم. یا میخواهم یا باید
باید در سطل زباله بریزم. باید در سطل زباله بریزم. متوجه شدید یا نه؟ بله آقا. بله آقا. تو بفرمایید برداشتن. ایمان زهرا برداشتن. بله آقا. بردارم. برداری. سب لوگوں کو نقطہ ہی بھول گئے کہ جس میں بر ہوتا ہے اس میں نہ تو امر میں بے لگتا ہے امر کا اور نہ ہی مضارع الزامی کا بے اس میں لگتا ہے. بھلے بردارا شما فردا فردا از کمود لباس بر بیداری. بله آقا. احتمال دارد میں بن فردا از لباس کمود از کمود لباس بردارا لباس بردارا. بردارم. بله بله. آسان. خب شما فرمایید تعظیم فاطمه بردن. فرمایید بردن مضارع الزامیش چی میشه؟ بله دوستان بچه کسی میخواد بیان کند بردن از مصدر بردن. از مصدر بردن مضارع الزامی. بله ببرم. ببرم ببری ببرم. فتح نار کو میبرم. بله آقا. تو اس کا مطلب بنے مضارع سے بنتا ہے نا مضارع الزامی اور بنے مضارع کیا ہوتا ہے یہ بے شروع میں لگائیے ببرم. بے بارام. شما فردا خواهرتان را به بازار میبری. بله آقا من فردا خواهرم را به بازار ببرم. نه نہیں غلط کہہ دیا. شاید باید میخواهم احتمال دارد. بله آقا احتمال دارد که خواهرم را میخواهم فردا خواهرم را به بازار ببرم. ببرم. ضروری نہیں ہے کہ سامنے والا مضارع اخباری سے سوال کرے تو آپ مضارع اخباری جواب دیں. اب میں نے کہا مثلا شما فردا خواهرتان را بازار میبری میں نے مضارع اخباری یوز کیا. شما میخواهی فردا خواهرتان را به بازار. اگر میں کہوں شما میخواهی فردا خواهرتان را به بازار ببری تب تو مضارع التزامی ہے. لیکن میں کہوں فردا شما خواهرتان را بازار میبری تو آپ کہیں شاید بله نه یا کہیں بله من میخواهم بله من میخواهم خواهرم را فردا به بازار ببرم. دوستان متوجه هستید یا نه؟ بله آقا. بله. بله آقا. خب شما بفرمایید. کنیز زهرا سلام شما خوب هستی؟ صائم بطول خوب هستی شما؟ بله آقا خوبم ممنون. شما خوب هستی؟ خوبم متشکرم. خواهر شما خوب هستن؟ بله الان خوب هستم. خانواده شما چه خبرن؟ مثلا شما بفرمایید پرسیدن مضارع التزامی چه میشه؟ پرسیدن. بله آقا. پرسیدن مضارع التزامی از مصدر پرسیدن مضارع التزامی چه میشه؟ مضارع اخباری بتا دیجیے التزامی نہیں بتا رہی تو. صائم بطول فرمائے صائم بطول پرسیدن مضارع التزامی بپرسی. بے پرسم بے پرسم. مضارع اخباری از مصدر پرسیدن چه میشه؟ میپرسم. میپرسم. میپرسم سے می ہٹا دیجیے شروع سے سے می ہٹا دیجیے کیا بچا؟ سین بچا. سین یہ کیا بچا؟ پرس. پرس کیا ہے یہ؟ کون بتائے پرس کیا ہے؟ آقا شروع میں بے لگا دینا ہے آخر میں ضمیر لگا دینی ہے. بے خورم بے پرسم بے خورم بے پرسم. دوستان متوجہ ہستی کیا نا؟ بله آقا. بله. احسن تو متوجه شدید دوستان. الان از کتاب دقت کنید دوستان. زود بخوانید تمام کنید. بله دقت کنید. جی بیا. خب درس 11 دوستان. درس چندم؟ درس 11 مرخصی. دقت کنید دوستان. باهوش مخالف باهوش چه میشه؟
قودن اور خنگ. غودن و خین. خیر. غودن و خنگ. غودن و خین. بفرمائیں مخالف امائنا خان ہندوستان آگا یہ بڑی نہیں آگا خان. خان دین دقت آگے یہ نہیں. دوسرا درس ہے. دوسرا نہیں 11واں ہے. نہیں 11واں نہیں آگا. 12واں نہ 11 نہیں آگا. میں یہ تو کہہ رہا کہ یہ تو بے بخشید پیچھے کیسے رہ گئے؟ پریکٹس کی وجہ سے پیچھے رہ گئے. دقت کو نہیں دوستان. درس چندون درس یازدہ. درس یازدہ درس یازدہ مرخصی. درس یازدہ چیئے مرخصی. درس یازدہ مرخصی. مرخصی تو یار اتنا بڑا کیسے ہو گیا ہے؟ فرمائے دیر ان درس یازدہ مرخصی. مرخصی دقت کو نہیں دوستان. انارا ما متن خاندیم مخالف پہ فرمائے دوستان. مخالف مخالف بل بفرمائے مخالف تائید کردن. مخالف تائید کردن رد کردن. مخالف تائید کردن رد کردن. مخالف شادی مخالف تحویل دادن. تحویل گرفتن. مخالف نورانی تاریخ ظلمانی. بگید مادرم از سلیق باز مادرم از حرفای من تایید کرد. از حرفای من تایید کرد ولی استادم حرفایم را رد کرد. بله مادرم از حرف هایم تایید کرد نورانی. بله بفرمایید. بله نورانی بگید. بله نورانی یعنی این با خواندن قرآن دلها نورانی میشوند. دلها نورانی میشوند. با خواندن قرآن دلها نورانی میشوند ولی نه خواندن قرآن ها دلها تاریک می. بله از دروغ گفتن زیاد دروغ گفتن سبب تاریکی دلها می شود. بله میلاد مخالف میلاد مخالف تحویل دادن تحویل گرفتن. بله من کتاب هارا. بله من کتاب هارا در کتاب خانه تحویل دادم. بله من کتاب هارا در کتاب خانه تحویل دادم. مخالف ممکن غیر ممکن. لطفاً دوستان توجہ کنی. شاید یک ہفته در این شہر بمانم. شاید یک ہفته در این شہر بمانم یعنی شاید میں ایک ہفتے یہاں اس شہر میں رہوں. نکته های درس را یادداشت کردم چون ممکن است آنها را فراموش کنم. میں نے درس کے پوائنٹس کو لکھ لیا کیونکہ ممکن ہے کہ انہیں بھول جاؤں. می خواهم کتاب هارا از روی میز بردارم و در قفسه بگذارم. بله می خواهم کتاب هارا از روی میز بردارم. میں چاہتا ہوں کہ کتابوں کو میز سے اٹھاؤں اور الماری میں رکھوں. بفعل های بالا چه میگویند دوستان؟ التزامی میگویند مضارع التزامی. بله بعد از آن دوستان فعل مضارع التزامی را چگونه میسازیم؟ پہلے تو بتایا تھا کب کس لیے استعمال ہوتا ہے مضارع التزامی. مضارع التزامی کاری را کسی کام کو بے صورت شک و تردید یا تو شک اور تردید کی صورت میں یا التزام کی صورت میں یا آرزو کی صورت میں لیکن در زمان حال یا آئندہ بیان کی. پہلے موجودہ یا آئندہ زمانے میں موجودہ یا آئندہ زمانے میں کسی کام کو بلیے شک یا تو شک یا التزام یا آرزو کی صورت میں بیان. یا تو شک ہو کسی کام میں شاید احتمال دارت پردہ بازار بے روم شاید پردہ بازار بے روم ممکن است پردہ بازار بے روم. یا التزام من باید پردہ
بازار بروم، لازم است فردا بازار بروم. یا آرزو، میخواهم برای زیارت، میخواهم برای زیارت بروم. دقت کنید دوستان. بله. خب به روش ساختن فعل مضارع التزامی، فعل مضارع التزامی را چگونه میسازیم دوستان؟ به اضافه به اضافه بن مضارع، مضارع به اضافه مضارع، اسی مضارع التماسی. خوردن بن مضارع چه میشه؟ خور. به در اول بن مضارع یک به اضافه میکنیم و در آخر بن مضارع یک شناسه مضارع میشه. بخورم، بخوری، بخورد. بخورم بخورم، بخوری، بخورد. بخوریم، بخورید، بخورند. بخوریم بخوریم، بخورید، بخورند. بله. سلام کردن میشه سلام. بله سلام کنم. دیکھیے آپ بتایا تھا کہ سلام بے ہٹا بھی سکتے ہیں. سلام بے کنم، سلام بے کنی، سلام بے کنات. سلام بکنم، سلام بکنید، سلام برند. سلام بے کنیم، سلام بے کنی، سلام بے کنند. سلام بکنید، سلام بکنید، سلام برند. خب متوجه شدید همه شما دوستان و عزیزان؟ صاحب بله آقا. بله. سلام فاطمه رضوی، شما دیر اومدی. سلام، شما خوب هستی؟ کجا بودید؟ سلام آقا. سلام، خوب هستی شما؟ خوبم ممنون، شما خوبی؟ خوبم، متشکرم. شما کجا بودید دیر اومدید؟ مشغول بودم آقا. مضارع التزامی دقت کنید. درس ما درس 11. دقت کنید. صائم بطول صدای من میرسد، طاهر بطول شبیه زینب مضارع التزامی مصدر بله آقا میرسد. نیچے کے مصدر کے میں نے ابھی آپ سے کچھ کے مضارع التزامی بنوائے. پوشیدن میشه بپوشم، بپوشی، بپوشم، بپوشم بپوشم. بله. آفرین بپوشم، زهرا، بپوشی، بله. آفرین زهرا ریختن چه میشه؟ میریزم میریزی. نه مضارع اخباری نه، مضارع التزامی. بریزم. بله. شما بفرمایید. ارشی حسین برداشتن. بردارم برداری. بله. گلناز فاطمه بردن. ببرم ببری ببرد بله. ببری. عقب افتادن اسمت فاطمه خانم. بله عقب کیونکہ الف ہے نا شروع میں تو الف یا سے بدل جاتا ہے. لقب بیفتم. بے یفتم، بے یفتی، بے یفتد. بھلے دوستان دقت کنید. کتاب ہے تان نہ یفتد، نہ یفتد، نہ گر جائیں. بھلے بے یفتد. بھلے دوستان آہستہ راہ بے روید. دوستان آہستہ راہ بے روید یعنی راستے میں دھیرے چلو. آہستہ. بھلے دوستان آہستہ راہ بے روید یعنی آہستہ چلیے. چون ممکن است بے یفتید، کیونکہ ممکن ہے کہ گر جائیں. بھلے بے یفتید. بله. شما بفرمایید ایمان زهرا تحویل دادن مضارع التزامی چه میشه؟ تحویل دادن. بله آقا. تحویل بدهم، تحویل بدهی. بله. تحویل بدهم، تحویل بدهی، تحویل بده. ثنا فاطمه سندرانی پرسیدن. بپرسم، بپرسی، بپرسد. بپرسم. اگر ہو سکے تو سب لوگ ایک پریکٹس سب کی کرنا. خوب. ایثار فاطمه اجازه گرفتن. اجازه بگیرم. بله. بله. باید فردا از مادرم شما ایثار فاطمه شما با دوستان فردا برای تفریح می روی؟ بگید باید اول از مادرم اجازه بگیرم. باید اول یعنی پہلے از مادرم اجازت بگیرم. بله آقا. باید فاطمه اندیشیدن. نہیں اندیش. کیونکہ اندیش مضارع بن مضارع ہے اور الف ہے شروع میں تو یہ یا سے بدل جائے گا. بی اندیشم، بی اندیشم. بله. بی اندیشم مضارع التزامی سے بی اندیشم، بی اندیشی. بله. نشاط فاطمه رضوی آموختن. بیاموزم. یہاں پر صرف مد کا یا بدلے گی، الف رہے گا. بی آموزم. بله دوستان لازم است شما زبان فارسی بیاموزید، بیاموزید. بله دوستان اینجا دقت کنید. من شاید فردا به پارک بروم. احمد ممکن است. بله
امروز بخانه بھی آید، فاطمه می تواند در سارا زود بخواند، یعنی میں شاید کل پارک جاؤں، احمد ممکن ہے کہ کل ہمارے گھر آئے، فاطمہ در سارا زود بخواند، فاطمہ جلدی درس پڑھ سکتی ہے، می تواند یعنی ہی کین، شی کین آغا بھلے راشد آغا، یہ جو آپ نے سیکنڈ والا پڑھا اس میں امروز ہے نا، بھلے تو آغا امروز کا مطلب آج ہوگا نا؟ بھلے آج تو گزرے ہوئے کوئی تھوڑی کہا جاتا ہے، ابھی بھی تو آج ہی چل رہا ہے ابھی اس ٹائم، یعنی ابھی گیا بھلے نہیں ہے آغا، وہ حال میں اب جائے گا، مثلا یا ابھی جا رہا ممکن ہے بھلے آج آغا، آئے، یعنی ابھی آیا نہیں ہے، ممکن ہے آج آئے، بھلے آغا ممنون. بھلے ابھی آج تمام تھوڑی ہو گیا، بھلے فاطمه می تواند در سارا زود بخواند، آنها می خواهند به کشورشان برگردند، وہ لوگ چاہتے ہیں کہ اپنے ملک پلٹ جائیں، بھلے نور معصومے آنها ما دوست داریم امشب به حرم برویم، ہم چاہتے ہیں آج حرم جائیں، او احتمال دارد در مسابقہ شنا شرکت کند، وہ ممکن احتمال ہے کہ سوئمنگ کے وہ میچ سوئمنگ میں میں کمپٹیشن میں شرکت مقابلہ میچ کرے، میں مسابقہ یعنی کمپٹیشن، ما باید دربارے نتیجے کارهای خود بھی اندیشیم، ہمیں اپنے کاموں کے نتیجے کے بارے میں سوچنا چاہیے، باید یعنی مسٹ، بھلے بھلے آغا. وی شوڈ، باید یعنی شوڈ، وی شوڈ بھلے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے کاموں کے نتیجے کے بارے میں سوچیں، شما لازم است تکلیف تان را کامل بے نویسید، پہلے یو مسٹ، یہاں پہ لازم است یو مسٹ، من سعی میکنم ہمیشہ سر وقت کلاس حاضر شوم، میں کوشش کروں گا کہ ہمیشہ آن ٹائم کلاس پر حاضر ہوں، ما قصد داریم علوم اسلامی را فرا بگیریم، ہم ارادہ رکھتے ہیں کہ اسلامی علوم سیکھیں، وہ بے دیگران آموزش دہیم اور دوسروں کو سکھائیں، در جملے ہائی کے واجہ شاید ممکنات باید، یہ سب جو ورڈز ہیں یہ وہ جملے جن کے اندر یہ ورڈ استعمال ہوئے ہوں معمولاً فعل اصلی بصورت التزامی میں آیا، تو معمولاً ان کے ساتھ مضارع التزامی آتا ہے، فعل اصلی جو ہوتا ہے ان کا وہ التزامی شکل میں آتا ہے، سمجھ میں آیا؟ لطفاً بھلے آغا. توجہ کنی، شاید فردہ میں تبریز بے رویم، شاید فردہ میں تبریز بے رویم، شاید ہم کل تبریز جائیں، لیکن شاید فردہ میں تبریز می رویم غلط است، باید کتاب عرب کتاب خانہ تحویل بدہم، جی ٹھیک ہے، کل کتابوں کو یعنی کل نہیں، کتابوں کو لائبریری میں سونپوں، مجھے چاہیے کہ ضروری ہے کہ میں کتابوں کو سونپوں، باید کتاب عربی کتاب خانہ تحویل می دہم غلط ہے، مضارع اخباری، احتمال دارد 2 روز مرخصی بگیرم، ممکن ہے 2 دن کی چھٹی لوں، احتمال دارد 2 روز مرخصی میگیرم غلط ہے، سمجھ میں آیا نہیں؟ اس طریقے کے ورڈز کے بھلے ساتھ آغا، فعل اصلی ان کا کون سا استعمال ہوگا؟ مضارع التزامی یوز ہوگا، مضارع مضارع اخباری التزامی. نہیں، بھلے آغا. اللہ پہ فرمائی دوستان، بھلے تحسین فاطمے کامل کنید، بله آقا لازم است ما درسها به کمک دوستانم کردن سے لازم است ما کمک در بکنم درس ها به دوستان مان ما کمک بکنیم کمک کنیم، کیونکہ کنم کے ساتھ بے ہٹا بھی سکتے ہیں، بله کنیم بھلے لازم است ما در درس ها به دوستان مان کمک کنیم، بھلے بله شبیه آقا. زینب دانی جویان میخواهند پس پردہ در مسابقہ تیر اندازی شرکت کردن سے بنائیے، بھلے آغا، شرکت کنند، تیر بھلے شرکت شرکت بکنند، کنند، کنند، بھلے شرکت کنند، جملہ کامل بخوانی، دانش جویان می خواهد پس فردا می در خواهند مسابقه جمع ہے نا، تیراندازی دانی جویان جمع ہے، می خواهد نہیں می خواهند، می خواهند پس فردا در مسابقه تیراندازی شرکت شرکت کنند، کنند، بھلے صائم بطول سے احتمال دارد ما بعد برای زیارت امام حسین علیہ السلام به کربلا احتمال بروم دارد ماہ بعد برای زیارت امام حسین علیہ السلام به کربلا بروم، بھلے ماہ بعد یعنی نیکسٹ منتھ، یعنی ترجمہ کیجئے، ممکن ہے کہ احتمال ہے کہ نیکسٹ منتھ اگلے مہینے نیکسٹ امام ماہ حسین علیہ السلام امام کی حسین علیہ زیارت کے لیے السلام کی کربلا زیارت کے لیے جاؤں، کربلا جاؤں،
سما فاطمه رضوی دوستم شاید ماه آینده به ایران بله آقا. دوستم شاید ماه آئندے به ایران برگشتن سے مضارع التزامی بر بگرد بتایا تھا، نقطے فراموش کر دی، جس کے شروع میں بر ہوتا ہے اس میں امر بنانا برگرد ہوتا ہوگا. بلے آقا. ہاں برگردد، بھلے بر بے نہیں لگتا. دوستم شاید ماہ آئندے پہ ایران برگردد، برگردم برگردی برگردد تیسرے صیغے میں، کیونکہ دوستم تھرڈ پرسن ہے. بھلے دوستم شاید ماہ آئندے پہ ایران برگردد. بھلے زینب بھی شمارے 5 دانش آموزان باید دانش آموزان باید کتاب‌هایشان را به کلاس بیاورند. بیاورن الف مد آ ہے تو مد کی جگہ یا آ جائے گا، یہ یا آ جائے گی. بیا ورند جمع ہے نا، بیا ورند. پہلے تم دانش آموزان باید کتاب ہے شان کا بھی کلاس بیا ورند. اسٹوڈنٹس کو چاہیے کہ اپنی کتابوں کو کلاس لائیں. جملہ ہے زیرہ پہ مضارع التزامی تبدیل کنید. بھلے جملہ ہے زیرہ مضارع التزامی تبدیل کنید. بے فرمائی نصرہ سومرو زود معروض جمع لباس ہے مان را شویم. سلام آقا. بھلے معروض جمع لباس ایمان بے شویم. یہاں پہ کہیے احتمال دارد، لازمات یا باید. بھلے ما باید معروض لباس جمع ایمان را بے شویم. ما باید روز جمع لباس ایمان بے شویم. بے شویم. بھلے نور معصومه پاگل ٹیکنالوجی نور معصومه حرف نمیزنه. هذا من میکنه. بله بفرمایید. من دیروز به پدر و مادرم زنگ زدم. بسم الله الرحمن الرحیم. احتمال دارد که من دیروز به پدر و مادرم زنگ آپ نے کیا پڑھا کہ مضارع التزامی موجود ہے یا نہیں فردا ببخشید. احتمال دارد من فردا به پدر و مادرم زنگ بزدم. بله من فردا به پدر و مادرم زنگ من لازم است یا ضروری است؟ لازم است یا باید؟ من فردا به پدر و مادرم زنگ بزنم. آفرین زهرا بفرمایید. استادم گفت قبل از انجام دادن هر کاری فکر کن. استادم گفت باید قبل از انجام دادن ہر کاری فکر کن. بھلے تب بھی یہی آئے گا نا. کن تو فعل امر ہے نا. فکر کنید. فکر کنی تو ہے نا. بھلے کنی. بھلے کنی. استادم گفت باید قبل از انجام دادن ہر کاری فکر کنی. گلناز فاطمه ما بسم الله الرحمن الرحیم. ما باید تکلیف هایمان را خوب انجام بدهیم. بھلے لازم است یا باید؟ ما باید تکلیف ایمان را خوب انجام بدهیم. مضارع التزامی تبدیل کنید. عرشی حسین احمد و سعید شاید احمد و سعید برای درس خواندن به کتابخانه بروند. بیروند. متوجہ شدید ہمیں لطفاً تصحیح کنید. اسمت فاطمه خانم زود. بله آقا. ما باید قرآن را بیاموزیم. بله ما باید قرآن را بیاموزیم. ما باید قرآن را بیاموزیم. ہمیں ہمیشہ قرآن پڑھنا چاہیے. ایمان زہرا شاید پردہ به بازار شاید فردا به بازار بروم. نشاط فاطمه رضوی خواهش میکنم از این میوه ها بخورم. بخورید. سامنے والے سے کہا جاتا ہے. اچھا بخورید. خانم ارم کیانی احتمال دارد دوستانم فردا از مسافرت بروید. برگردن نہیں لگے گا اس میں، بے نہیں لگے گا کیونکہ بر ہے اس میں. احتمال دارد دوستانم فردا از مسافرت برگردن. تعظیم فاطمه 5 باید لباس حرا پس از خشک شدن از روی تنها برداریم. برداریم.
دوستان متوجہ شدید ہمیں یا نہ؟ بھلے آقا دوستان ان مضارع التزامی کی اتنی توضیح دی ہے، سب کو سمجھ میں آ گیا صحیح سے یا نہیں؟ کیونکہ بھلے آقا 9ویں درس یا 10ویں درس سے میں اس کو توضیح دے رہا ہوں. امید ہے کہ آپ لوگوں کو مضارع التزامی ابھی اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. بس استعمال یاد رکھنا. کیا یاد رکھنا ہے؟ استعمال. کب استعمال ہوتا ہے؟ تین چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن ہوتا ہے موجودہ یا آئندہ زمانے میں. موجودہ مضارع اخباری ہی کی طرح مضارع اخباری میں بھی تو دو زمانے موجودہ یا آئندہ ہوتا ہے. بھلے آقا مضارع التزامی اور مضارع اخباری میں کیا فرق ہے؟ سیم کیا ہے؟ سیم تو علم یہ ہے کہ اس میں دونوں زمانے ہیں، موجودہ یا آئندہ زمانے. موجودہ فرق یہ ہے کہ مضارع اخباری میں کسی کام کو موجودہ یا آئندہ زمانے میں خبر دی جاتی ہے یا پوچھا جاتا ہے. کسی کام کے انجام دینے کے بارے میں پوچھا جاتا ہے یا خبر دی جاتی کہ کس لیے استعمال ہوا تھا؟ یا تو خبر دی جائے، 3 کام کے لیے وہ بھی یوز ہو رہا تھا فعل، یا تو خبر دینے کے لیے، پوچھنے کے لیے، یا جو کام ریپیٹ ہوتے ہوں. جو کام ریپیٹ ہو رہا ہے. من حرب سات حشر دانشگاہ میرابم، یا وہ کام جو نیچرلی انجام پاتے ہیں، سورج نکلتا ہے، چاند ڈوبتا ہے، یہ سب چیزیں. پہلے 7 ہفتے صبح آفتاب خورشید طلوع میکنہ. لیکن مضارع التزامی جو ہے وہ کس لیے؟ یہ بھی 3 چیزوں کے لیے. لیکن یہ موجودہ یا آئندہ زمانے میں اگر آرزو یا تمنا بتانی ہو، یا لازم کرنا ہو کام کو، یا احتمال یا شک پایا جائے. من شاید پردہ قورمہ بخورم. من شاید پردہ قورمہ بخورم، یعنی میں کل شاید قورمہ کھاؤں، شاید قورمہ کھاؤں. بھلے لازمت شما پردہ من شاید پردہ قورمہ بخورم، ولی لازمت شما پردہ بھلے سبزی بخوری. بھلے آقا بھلے ممکن است دوستم پردہ بھلے دوستم پردہ بازار بے رود. دوستم پردہ بازار بے رود. دوستان یا نا؟ بھلے آقا مضارع التزامی انتظامی لیکن پہلے کا لکھا ہوئے کلر چینج کرتے ہی آگا لیکن بلیک والا زیادہ اچھا لگ رہا ہے. بلیک والا ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ آف کر دیا ہے، جیسے اوپن نہیں ہے، جیسے اوپن نہیں ہے، جیسے بند ہے. بس اسٹیم خالی بورڈ سا لگ رہا ہے، اسٹیم ہی خالی بلیک بورڈ لگ رہا ہے. بھلے آقا بلیک بورڈ ڈیجیٹل بورڈ لگ رہا ہے. یہ لگ رہا ہے اسمارٹ بورڈ. لیکن میرے لکھنے کا وہ دیکھیے آپ کہ میں نے جب بلیک تھا نہیں چمک رہا تھا تو اس سے بھی لکھا تو اس کا سیم اوپر ایسا لگ رہا ہے جیسے اس کی پرچھائی پڑ رہی ہے نیچے. بھلے آقا لکھ نہیں رہا تھا. اور ایک چیز آپ کو نہیں دیکھی میں نے بال کٹا دیا. اچھا اب صحیح ہے. بال چھوٹے تھے. تو دوستان متوجہ شدید یا نا؟ بھلے آقا آگا بے بھلے فرمائیں. آگا بے کی جگہ اگر ہم نو یوز کریں تو نگیٹو ہو جائے گا کیا؟ بھلے وہ بتایا تھا مضارع التزامی منفی، اس میں نون نہیں آگا بتایا جاتا ہے. منفی نہیں بتایا آگا. بتایا تھا، آپ نے دھیان نہیں دیا. بھلے آقا بتایا تھا میں نے. یہ بھی بتایا تھا کہ یہ جو یہاں پر ہے کہاں گیا، یہ جو ورڈز ہیں اس میں ہر ایک کے سامنے نہ نون یہاں نہیں لگے گا، نہ شاید یہاں لگ جائے گا. ممکن نیز امروز بخانه ما بی آید، نمی تواند در سارا زود بخواند، نمی خواهند به کشور شان برگردند، دوست نداریم امشب به حرم برویم، احتمال ندارد در مسابقه شنا شرکت کند، نباید پہلے ما نباید زیاد بخوابیم، ما نباید زیاد بخوابیم، ہمیں زیادہ نہیں سونا چاہیے، ہمیں زیادہ یہ مضارع التزامی منفی ہے. بھلے من فردہ شاید بازار نہ روم، من فردہ شاید بازار نہ روم، تو وہاں پہ تو نیون اس میں لگائے گا کہ شاید پہ نہیں، کیونکہ شاید کوئی فعل نہیں ہے. لیکن احتمال اگر لائیں فردہ من فردہ احتمال نہ دارد من بازار بے روم.
دیکھیے وہ مثبتی استعمال ہوا، فعل مثبتی، منفی ہوا تو یہ ہوا من لازم نیست دوستان پردہ درس بنویسید، لازم نیست پردہ درس بنویسید. بله بله آقا بله الان فهمیدم. بله شما نباید هر روز بریانی بخورید، شما نباید هر روز بریانی بخورید. دیکھیں اب یہ مت کہے گا کہ بخورود تم پازیٹیو ہے منفی کا ہے، وہ نون وہاں لگ گیا، نباید ہر روز بریانی بخورید. بتایا ہے میں نے مضارع التزامی منفی، اور اگلے درس میں ہے، اگلے درس میں اس کا منفی ہی ہے. خب دوستان این تمام شد. بفرمایید واژه ها را وجود یہ چند تا متن. بله بفرمایید متن. بله بفرمایید. یکم بلند، ولی یکم بلند بفرمایید. بله نزدیک ظہر بود کی ارزان کتاب. یہ ان کے بلند نہیں، یہ تو اور آہستہ ہو گئی آپ. بله آقا بله. نزدیک ظہر بود کی از دانشگاه برگشتم. ظہر کا وقت تھا کہ یونیورسٹی سے پلٹا. خیلی خستے بودم، بہت تھکا ہوا تھا. لباس هایم را در آوردم و بے جا لباسی آویزان کردم. میں نے اپنے کپڑوں کو اتارا اور ہینگر پر لٹکا دیا. اس کپڑوں کے اسٹینڈ پر. بله اسٹینڈ پر لٹکا دی. روی تخت دراز کشیدم. میخواستم که کمی استراحت میکنم. بیڈ پر لیٹ گیا. میں چاہتا تھا کہ تھوڑا آرام کروں. ناگہان ٹیلیفون خانے زنگ زد. یہ اچانک گھر کے فون کی گھنٹی بجی. گوشی را برداشتم. فون کو اٹھایا. دوستم ابراہیم بود. میرا دوست ابراہیم تھا. پس سلام و احوال پرسی پس گفت. السلام و احوال پرسی. پس السلام و احوال پرسی. سلام اور احوال پرسی کے بعد گفت اس نے کہا مہدی می خواهم برای زیارت امام رضا علیہ السلام به مشہد بروم. مہدی میں چاہتا ہوں کہ امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے لیے مشہد جاؤں. اما تنہا ہستم لیکن میں اکیلا ہوں. خیلی دوست دارم شما ہم با من بھی آئی. میں بہت چاہتا ہوں کہ آپ بھی خیلی میرے دوست دارم، ساتھ میں آؤ. بہت چاہتا ہوں کہ شما ہم بامان بھی آئی، آپ بھی میں میرے بہت ساتھ چاہتا آؤ. ہوں کہ آپ بھی میرے ساتھ آؤ. پرسیدم میں نے پوچھا کئے میخواہی بروی کب جانا چاہتے ہیں؟ فاسق داد جواب دیا تصمیم دارم دوشنبے ہفتے بعد. ارادہ رکھتا ہوں کہ اگلے ہفتے دوشنبے کے دن. بله اگلے ہفتے منڈے کے دن، ہفتہ بعد یعنی آئندہ ہفتے منڈے کے دن کے جس دن روز تولد امام رضا علیہ السلام است کہ امام رضا علیہ السلام کی ولادت کا دن ہے. در مشہد باشم میں مشہد میں رہوں. گفتم میں نے کہا من ہم خیلی دوست دارم به مشہد بھی آئیں. میں بھی بہت چاہتا ہوں کہ مشہد آؤں. ولی لازم است به پدر و مادرم بگوییم و از دانشگاه هم اجازه بگیریم. لیکن ضروری ہے کہ اپنے امی ابو سے کہوں اور یونیورسٹی سے بھی چھٹی لوں. ابراہیم نے کہا پس کارهایت را زود انجام بده. اپنے کاموں کو جلدی سے انجام دو و نتیجه را به من نتیجه را به من بگو. احسن بگو. کافی است. از رزالت اینجا چه کسی میخواند؟ از اینجا آقا من میخواهم که بخوانم. بسم الله الرحمن تحصیل الرحیم. فاطمه کجا رفتن؟ آقا نمیدونم کجا رفت. ابراهیم خیلی گفت از دوستان ابراهیم رفتن. صائم بطول هم نیستن، سما فاطمه رضوی هم کجا رفتن؟ تنها گذاشتن و رفتن. بفرمایید. بله ابراہیم گفت ابراہیم نے کہا پس کارهایت را زود انجام بده. پس اپنے کاموں کو پھر اپنے کاموں کو جلدی سے انجام دو. و نتیجے را بمن بگو اور نتیجے مجھ سے کہو اور نتیجہ مجھے بتاؤ. پس از خدا حافظی کے بعد با ابراہیم بلا فاصلے با مادرم صحبت کردم. فوراً ماں سے اپنی والدہ سے بات کی. پس از رضایت ایشان اور ان کی رضایت کے بعد رضایت یعنی ان کے حامی کے بعد، حامی یعنی رضایت. بلے اگر رضایت کے بعد بے پدرم زنگ زدم اور اپنے والد کو فون کیا. وہ موضوع را بے ایشون گفتم اور میٹر ان سے کہا، اپنے میٹر کو ان سے کہا. پدرم پرسید میرے بابا نے پوچھا کہ کئی و بات چه کسی می خواهی بروی؟
کب اور کس کے ساتھ جانا چاہتے ہو؟ گفتم کس دارم ہفتے بعد کی ولادت امام رضا است. میں نے کہا کہ ارادہ رکھتا ہوں ہفتے بعد کی امام رضا علیہ السلام کی ولادت ہے. با دوستم ابراہیم بروام، اپنے دوست ابراہیم کے ساتھ جاؤں. پدرم گفت میرے بابا نے کہا بور ہو جاؤ، ابراہیم جوان خوبی است. ابراہیم ایک اچھا جوان ہے. فراموش نہ کن بھول نہ جانا کہ پس از برگشتن پلٹنے کے بعد باید بیشتر تلاش کنی. تمہیں چاہیے کہ زیادہ تلاش کوشش کرو تا از درس بله تا از درس هایت را عقب نیفتی، تاکہ اپنے بله تا از درس هایت عقب نیفتی، تاکہ اپنے درسوں میں پیچھے نہ رہ جاؤ، اپنے درس میں پیچھے نہ رہ جاؤ. سپس به دانشگاه رفتم، پھر اپنی یونیورسٹی گیا. میں از مسئول آموزش یک برگه مرخصی گرفتم اور اپنے مسئول سے ایک چھٹی والا پیپر مسئول آموزش مسئول سکھانے والا آموزش یعنی مسئول مانیٹر آموزش کہتے ہیں کیا بولتے ہیں پڑھائی کو کیا کہتے ہیں؟ ایجوکیشن ہیڈ. ایجوکیشن، ہاں ایجوکیشن. از مسئول آموزش نہیں ایجوکیشن ہیڈ سے بھلے آگا. اور ایجوکیشن ہیڈ آگا یہ نہیں ہوگا، شاید اس کی کوئی اور میننگ ہوگی. از مسئول آموزش بھلے آگا. اور ایجوکیشن ہیڈ سے ایک چھٹی کا فارم لیا گرفتم و پس از نوشتن آگا یہ پروناؤنسیشن نہیں آ رہا ہے. پس از نوشتن مشخصاتم، پس از نوشتن مشخصاتم آن را مشخصات یعنی انفارمیشن معلومات. مشخصات من اس کی ضمیر متصل کیا ہے؟ مشخصاتم. پس از نوشتن مشخصاتم آن را به او تحویل دادم، اور اپنی معلومات لکھنے کے بعد ان کو تحویل دادم، ان کے سپرد کیا. ان کو سونپ دیا، ان کو سونپ دیا. از اینجا چه کسی میخواند زود بخوانید دوستان. آقا من بخونم؟ کسی دیگر نمیخواند؟ آقا من بخوانم. بله بفرمایید. آفرین زیارا زود بخوانید که زود تمام کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. ایشان پس از تایید و اعضای برگه مرخصی در حالی که لبخند میزد، انہوں نے تائید اور یعنی میری برگہ مرخص یعنی چھٹی کے فارم پر امضا اور تائید کے بعد انہوں نے در حالی کے لبخند میزد، در حالی کو مسکرا رہے تھے. انہوں نے تائید اور میرے برگے پہ سگنیچر کے بعد مسکرا رہے تھے. مسکراتے ہوئے از روی صندلی بلند شد، چیئر سے کھڑے ہوئے و بامن دست داد و گفت اور میرے ساتھ ہاتھ ملایا اور کہا سلام مرا ہم بے امام رضا علیہ السلام برسان. سلام مرا ہم بے امام رضا علیہ السلام بے رسان. میرا سلام بھی امام رضا کو میرا سلام بھی امام رضا کو پہنچ دیجیے گا. وہ از طرف ہمیں دوستان زیارت کن، اور سبھی دوستوں کی طرف سے زیارت کرے گا. پس از اجاره گرفتن از خانواده و دانشگاه به ابراهیم زنگ زدم. پس از اجازه گرفتن اپنے پریوار اور ہیڈ سے اجازت لینے کے بعد ابراہیم کو میں نے کال کی اور میں نے کہا بے لطف خدا ہمیں یہ خدا کے لطف سے سارے کام ہو چکے ہیں. ومن ہم میتوانم به مشهد بیایم، اور میں بھی چاہتا ہوں کہ مشہد آؤں. میں بھی چاہتا ہوں نا، میں بھی چاہتا ہوں نہیں آئے گا پہلے من ہم میتوانم I can میں بھی مشہد آ سکتا ہوں. میں بھی مشہد آ سکتا ہوں. ابراہیم خوشحال شد، ابراہیم خوش ہو گیا. وہ گفت اور کہا پس باید زود با انٹرنیٹ جلدی سے نیٹ سے
دوتا آن لائن نیٹ سے یعنی آن لائن دوتا بلیت قطار تهیه کنین ٹرین کے آن لائن مہیا دو کریں ٹکٹ بک کریں چون ممکن است کیونکہ ممکن ہے بلیتهای مشهد به خاطر ایام ولادت زود تمام شد کیونکہ ممکن ہے کیونکہ ممکن ہے کہ مشہد ممکن کے ہے ٹکٹ کہ مشہد کی ٹکٹ ولادت کے ایام کی وجہ سے ختم ہو جائیں سر انجام تہیے بلیت سر انجام آخر کار آگا بلے سر انجام آخرکار تہیہ بلیت و مقدمات سفر بخوبی انجام تہیے بلیت و مقدمات سفر بخوبی انجام شد آخر کار ٹکٹ کا اور سفر کا سارا انتظام اچھے سے ہو گیا وما عصر یک شنبے بمشہد رسیدیم اور ہم عصر کی منڈے کی شام میں عصر یک شنبے سنڈے عصر یک شنبے سنڈے کی شام میں مشہد پہنچ گئے دیدن گنبد طلا و صحنہائے حرم نورانی و زیبائی امام رضا علیہ السلام گولڈن گنبد کو دیکھ کے اور نورانی صحن کو نورانی اور خوبصورت صحن امام رضا کے خوبصورت دیدن مصدر ہے دیدن گنبد طلا سونے کے ڈوم کو دیکھنا بس یہ دیکھنا یہاں بھی لگے گا گنبد کو دیکھنا وہ صحنہائے حرم نورانی امام امام رضا علیہ السلام کے خوبصورت اور نورانی حرم کے صحنوں کو دیکھنا حرم کے صحنوں کو دیکھنا و شادی جشن شادی زائران اور زائروں کی خوشی کا جشن کو دیکھنا در ایام میلاد حضرت امام حضرت کی ولادت کے ایام میں بسیار لذت بخش بود بہت انجوائبل تھا یعنی امام رضا علیہ السلام کی خوبصورت اور نورانی حرم کے صحنوں کو گولڈن گنبد کو اور زائرین کی خوشی اور جشن کو ایام ولادت میں دیکھنا بسیار لذت بخش بود بہت انجوائبل بہت انجوائبل دوستان تمام شد الان دقت کنید سائمه بطول اومدن یا نه بله نیستن سائمه خیلی خوب دوستان انشاءاللہ دوستان دیر شد ببخشید موفق و صلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد و آلہ محمد اجد فرجک انشاءاللہ دوستان موفق و معید باشید مراقب خودتان باشید خدا نگهدار شما هم خدا حافظ شما آقا انشاءاللہ التماس دعا دارم مظاهر التزامی اینجاست هستی شما سائمه بله اینجا با دوستان مظاهر التزامی را مرور کنید مباحثه کنید مطالعه کنید عقب نیفتید انشاءاللہ خدا نگهدار شما خدا نگهدار.